بریم به سمت آلمان و مهمان ما آقای هوشنگ صدیقیان، ورزشکار پاورلیفتینگ که در ضمنی که خودش ورزشکار است همچنین در درجه مربیگری هم فعالیت داره. از طریق اسکایپ با ما وصل شدن که در مورد کارها و فعالیت‌هایشون و همچنین که چطور میگذره وضعیت مهاجرت براشون صحبت خواهد کردیم. آقای صدیقیان سلام، صبحتون بخیر، خیلی خوش آمدید به برنامه. سلام و عرض ادب دارم خدمت شما همکارای عزیز شما، بیننده‌های عزیز و سوی زندگی. سلامت باشین. خیلی خوش آمدین. چطور است وضعیت آب و هوا؟ آب و هوای آلمان معمولا ابری و کمتر اینجا آفتاب و بیشتر بارشیه و طبعا امروز هم هنوز اینجا صبح نشده و ساعت تقریبا 5:30 صبح ماه به اصطلاح هنوز ببینین که فکر کنم ابری باشه، امروز بارشیه. خسته نباشین. به تازگی یک رویداد را سپری کردین آقای صدیقیان. پیش از که بریم روی رویداد صحبت بکنیم، اولا کم کوتاه در مورد ای که چه مدتی میشه خودت در آلمان زندگی میکنی و در قبل از او در افغانستان چه مدت میشد که پاورلیفتینگ کار میکردی، کم صحبت کنین. من از سال 89 تقریبا 14 سال میشه پاورلیفتینگ کار میکنم که 11 سال از این حرفه‌ای و در مسابقات در خود افغانستان شرکت داشتم و 7 سالم عضو تیم ملی پاورلیفتینگ افغانستان بودم و در آخرین مسابقه که دادم عضو تیم ملی بخش مردان آنین عضویت دارم و تقریبا اشتباه نکنم 2 سال میشه که مجدد تمرین رو بعد یک وقفه 2 ساله شروع کردم و اولین مسابقه من در یونان بود و بعد از او تقریبا 1 سال هم میشه اگه اشتباه نکنم در خود آلمان رسیدم و سومین مسابقه رو در این شهر انجام دادم. خودت فعلا در آلمان به عنوان مربی پاورلیفتینگ هم فعالیت میکنی؟ هم ورزشکار هم مربی. درست. در بخش پاورلیفتینگ. بله. درست. بله من نماینده پاورلیفتینگ بخش مهاجرین افغانستان در آلمان هستم. عالی است. آقای صدیقیان، پس از اینکه رفتین به آلمان سفر کردین، در اروپا فعلا دستاورد چگونه بوده برای خودت شخصا؟ در ابتدا اگه ببینیم برای کسی که نه بلدیت داره در زبان و نه در مکان و نه در فرهنگ، از اینا از نگاه خودم به عنوان یک مربی که چندین شاگرد در اینجا دارم که عضویت تیم مهاجرین پاورلیفتینگ افغانستان دارن قابل ستایشه، یعنی دستاورد زیادی بوده به این مدت کم، به خاطر اینکه ما دوستانی از بخش ورزشکاران در اینجا دیدیم که قبل از ما شاید بالای 10 سال 7 سال 8 سال باشه میشناسم کسانی آمدن دستاورد کمی که من در 1 سال دارم اونو ندارم، حتی 1 دونه یا 2 دونه ندارم. اما معمولا آمدن به زندگی عادی خود مشغول شدن و بیشتر گرفتیاره زندگی خود دارن و من از اینجا که اون شوق علاقه که به ورزش خودش دارم و میدانم که به عنوان یک نماینده و یک وطندار که از افغانستان در اینجا آمدم، برای خود لازم دونستم که در این محیط مثل افغانستان به اون حالتی که قبلا ورزش میکردم، به اون حالتی که قبلا قهرمان سازی میکردم، در اینجا کار خودم ادامه بدم. اینجا را برای پیشرفت بازه، به شرط اینکه هدف داشته باشیم دیگه. حالا هدف داریم برای بیشتر و قوی‌تر یک تیمی داشته باشیم، خود دستاوردهای عالی داشته باشیم برای افغانستان. همین حالت. عالی است. آخرین مورد هم خودت یک مسابقه را سپری کردی که در وزن 120 کیلوگرم شرکت کرده بودی. اول بگو کدام رویداد بود و چگونه گذشت؟ مسابقه که در آمبورگ بود که خودم در آمبورگ زندگی میکنم. تیم منتخبی آمبورگ بود که بعد از تیم منتخبی آمبورگ انتخابی تیم ملی آلمان بود که دیروز برگزار شده بود. من در اون مسابقه تونستم مقام دیوم بگیرم و عضویت تیم منتخبی آمبورگ در بخش پاورلیفتینگ دارم، ولی کاندید برای مسابقات در بخش تیم ملی متاسفانه نشدم، چون میدونین ابتدای کارو هنوز فرصت هست برای من. از نگاه اسناد حتما مشکل دارین تا هنوز یا که نه؟ چون مقام دوم گرفتین در این رویداد. من به واقعیت بگم که بعضی مسائل هست در خود آلمان هم، یعنی بعضی مسائل به شما تبعیض در بین مهاجرین و فرهنگ‌ها و ملیت‌ها هست متاسفانه. البته ما تا کمتر نه زیاد در آمبورگ. اصلا من مقام اول گرفته بودم و وزن‌هایی که زده بودم در آخر وزنام اینا اشتباه گرفتم و دلیل از اینکه پرسان کرده بودم به خاطر اینکه من هنوز قبولی آلمان ندارم. و از یک نگاه اگه عقلانی و درست فکر کنین کسی که قبولی آلمان نداشته باشه نمیتونه عضویت یا کاندید مسابقات تیم ملی خود آلمان شه. خود شما میدونید که یک کشور دارید شرکت میکنید در سطح ملی مسابقات پاورلیفتینگ داره شرکت میکنید. به اون خاطر بعدی که کتاب اشتباه گرفتن که پرسان کردم به ما گفتن که تو چون قبولیتون نماده به زور خاطر ما اجازه کار نداریم، حتی اگه تو اولی رم بدین انگار به عنوان یک
چیز به شما بدم، به عنوان یک نمونه یک چیز خاصی به شما بدم که یعنی تو کاندید نی به جات دیگه کس میره. گفتم اگه ولد باشه و مقام دیوم بیتر من میپسندم. عالیست عالیست. در این مسابقات خود چند حریف داشتی و با چی وضعیت اونا رو پشت سر گذاشت؟ چون معمولا در ورزش پاور لیفتینگ باید 3 حرکت انجام بدی، یکی دد لیفت است، یکی بنچ پرس است، یکی هم امو اسکوات. بله بله. من در مسابقاتی که در آلمان 3 مسابقات من در کل انجام دادم. در 3 مسابقه که خوشبختانه من حرکت مسابقات انجام دادم، در حرکت بنچ پرس تونستم قوی ترین بنچ پرس مسابقات بزنم در 3 مسابقات. یعنی پرس چون خیلی خوبه، به خاطر فعلا قوی ترین پرسور بخش پاور لیفتینگ در آمبورگ به شما بگم، در بخش شهر شلوسویگ اولدینبورگ یک ایالتیه که با 6 ایالت دیگه خودی ازی میشه. در اینجا تونستم مقام اول بگیرم در بخش بنچ پرس و قوی ترین بنچ پرسور مسابقات شما. در خود ددلیفت من که در مسابقات آمبورگ شرکت کرده بودم، 6 حریف داشتم که یک دونه اوسلندر به اصطلاح از بخش کشورهای افریقایی بود و یک دونه من بودم به حساب خارجی‌ها. دیگه خود آلمانا بودن که با اینا رقابت کردیم، یعنی 4 نفر دیگه رقیبا ما آلمانی بودن که خود اینا رقابت کردیم. 6 حریفشون در کار. درست. در حرکت اسکوات 235 کیلوگرم، در حرکت بنچ پرس 177 بر 5 کیلوگرم و حرکت ددلیفت 270 کیلوگرم که در مجموع شما تونستن 682 کیلوگرم را در 3 حرکت در مجموع به ثبت برسانید. یک کسی در به امید خان حبیب هم باشه. بله بفرمایید. ببخشید، در 3 حرکت مجموعه ما 682 کیلوگرم بود که به حساب دستاورد بعد برای نبود برای ابتدای کار، چون من در یک محیط زندگی میکنم داخل کمپ. اینجا ما اجازه غذای یا پختن غذا نداریم، اما تغذیه ما تغذیه که خود کمپ برای ما معین میکنه. خب خود شما میدونید که هر جا فرهنگی و یک کشور هم فرهنگ و غذایی است که خیلی پسندیده ما افغان ها نیست. به اصطلاح ما شما به فکر کردی که باشین قبولی باشه یا دیگه چیزی باشه، نه، چیزایی هست که خودت اینا میخورم. ما خب باید به این فرهنگ عادت کنیم و به روی اون غذا ما هر کدوم آدمی اعضای تیم که هستیم مسابقات میدیم. ولی ما در تیم خود 4 قهرمان دیگر هم غیر از خود رو داریم که امید جان حبیب در وزن 74 کیلوگرم مقام دیوم گرفت در مسابقات هامبورگ، هم عضو تیم منتخبی هامبورگ شد و ان شاء الله در آینده مسابقات داریم به تاریخ 31/5/2025 در شهر فلینزبورگ در حرکت ددلیفت که در اون تیم هم ما 4 تا بچهای افغانستان، جواجان جمی، حمد عظیمی، امید حبیب و خود من در مسابقات ان شاء الله شرکت دارم. عالیست عالیست. وزن کم کردی با این خوراک که اونجا در اختیارتان است؟ وضعیت غذا؟ وزن نه به خدا، اون حالت تعادل رو من ایست کردم. خب چی کنیم که باز اون سیستم خب من مجبورم که ایست کنم. حالا به این که تقسیم اینجا مشکل داره، خب بعد از بیرون یا دوستای هستن که اینجا با گاگای لطف میکنن و غذا پخته میکنن. اونا درست. آقای صدیقیان فرصت ما کم است، میخوایم آخرین پرسش خودت مطرح بکنم که چون با توجه به وضعیت که خودت حال نمیتون عضویت تیم ملی آلمان را به این زودی بگیری، باید یک وضعیت اتفاق بیفته که شما برسیم به تا او وقت. حالا عضویت تیم ملی تان چی میشه در افغانستان و بنام افغانستان مسابقه دادن تان چطور میشه؟ کنار گذاشتین یا میخواین که دوباره ادامه بدین؟ من اگه قرار می بود که مسابقه میدادم به نام آلمان، وضعیت خیلی برای من فرق میکرد. یعنی از هر جهت به شما بگم برای من ایدئال‌تر بود. خیلی چیزا به دست رسید. منتها ما خودم شخصا هیچ وقت نه امتیازا میخوایم و نه ما تحت نام کشور آلمان گرچه برای ما اینجا پناه داده و میتونیم بگیم که کشور دوم هست. من همیشه به نام افغانستان خود ورزش کردم و ورزش میکنم تا ابد، چی 1 سال چی 2 سال چی 10 سال دیگه. و عضویت تیم ملی افغانستان و پابرجای ما هیچ مشکلی با وضعیت افغانستان و محیط افغانستان نداریم، چون میدانه که ما به چه نوع افغانستان هستم و شهروند مشترک هستم. ولی من همیشه به نام افغانستان به میدان پایین میشم ان شاء الله که دعای مردم همراه ما است. خدا ان شاء الله. خیلی تشکر. هوشنگ صدیقیان، ورزشکار و مربی پاورلیفتینگ از آلمان از شهر هامبورگ که امروز از طریق اسکایپ وصل شدین. دیر صبح زود برای شما روز خوب آرزو میکنم، ان شاء الله با امید موفقیت های بیشتر. سلامت باشین. تشکر، دست شما درد نکنه، وقت گذاشتین. خیلی زیاد تشکر. خیلی زیاد تشکر. بخیر باشین. و خیلی تشکر از همراهی شما هموطنان عزیز که این بخش از برنامه صبح زندگی رو تماشا کردین. در ادامه با همکاران ما بصیره جان و خیبر جان باشین. وقتتون بخیر.